گفتار 75. یک اصلاح کوچک از گفتار پیشین. دو فرزند را کرد پدرود و گفت کین پندها را نباید نهفت. برآمد ز درگاه زابلدرای، ز پیلان خروشیدن کرنای. زبان چربگوی و دل آزرمجوی، سپهبد سوی باختر کرد روی. برفتند با او دو فرزند اوی، پر از آب روخ دل پر از پند اوی. 3 منزل برفتند و گشتند باز، کشید آن سیه بد به راه دراز. وزان روی زال سپهبد ز راه، سوی سیستان و بود باز آن سپاه. شب و روز با رستم شیرمرد، همه کرد شادی همه باده خورد. و اکنون کشته شدن رستم پیل سپید را. چنان بود که یک روز با دوستان، همه باده خوردند در بوستان. خروشنده گشته دلی زیر و بم، شده شادمان نامداران به هم. می لعلگون را به جام بلور، بخوردند تا در سر افتاد شور. چنین گفت فرزند را زال زر، کی نامور پور خورشید فر. دلیرانت را خلعت و یاره ساز، کسانی که باشند گردن فراز. ببخشید رستم زر و خواسته، بس تازه اسپان آراسته. وزان پس پراکنده گشت انجمن، بس خواسته یافته تن به تن. سپهبد به سوی شبستان خویش، بیامد بر آن سان که بود رسم و کش. تهمتن همیدون سرش پر شراب، بیامد گریزان سوی جای خواب. بخفت و به خواب اندر آمد سرش، برآمد خروشیدن از درش. که پیلی سپیدی سپهبد ز بند، رها گشت و آمد به مردم گزند. چو زان گونه گفتارش آمد به گوش، دلیری و تندی در او کرد جوش. دوان گشت و گرزی نیا برگرفت، برون آمدن را ره اندر گرفت. کسانی که بودند بر درگهش، همه بسته کردند بر وی رهش. که از بیم اسپهبد نامور، چگونه گشایم پیش تو در. شبی تیره و پیل جسته ز بند، تو بیرون شوی کی بود این پسند. تهمتن شد آشفته از گفتنش، یکی مشت زد بر سر و گردنش. بر آن سان که شد سرش مانند گوی، سوی دیگران اندر آورد روی. رمیدند از آن پهلوی نامور، دلاور بیامد به نزدیک در. بزد گرز و بشکست زنجیر و بند، چنان چون از آن نامور بود پسند. برون آمد از در به کردار باد، به گردن برش گرز و سر پر ز داد. همه رفت تازان سوی ژندپیل، خروشنده مانند دریای نیل. نگه کرد کوه خروشنده دید، زمین زیر او دیگ جوشنده دید. رمان دید از او نامداران خویش، بر آن سان که بیند رخی گرگ میش. تهمتن یکی نعره زد همچو شیر، نترسید و آمد بری او دلیر. چو پیلی دمنده مر او را بدید، به کردار کوه بری او دوید. برآورد خرطوم پیلی ژیان، بدان تا بر رستم رساند زیان.
تهمتن یکی گرز زد بر سرش، که خم گشت بالای کوه پیکرش. بلرزید بر خود کوهی بیستون، به زخم بیفتاد خار و زبون. بیفتاد پیلی دمنده ز پای، تهمتن بیامد سبوک باز جای. بخفت چو خورشید از خاوران، برآمد بسانی رخی دلبران. بزال آگهی شد که رستم چی کرد، ز پیلی دمنده برآورده گرد. و یک گرز بشکست گردنش را، به خاک اندر افکند مر تنش را. سپهبد چو بشنید زینسان سخن، که چون بود کردار ز آغاز بوم. بگفتا دریغ از چنین ژنده پیر، که بودی خروشان چو دریای نیل. بسا رزمگاها که آن پیلی مست، به حمله سپه پاک بر هم شکست. اگرچه که در رمز پیروزگر، بودی به از او رستمی زال زر. بفرمود تا رستم آمد برش، ببوسد به دست یال و سرش. بدو گفت که بچه نره شیر، برآورده چنگال و گشته دلیر. بدین کودکی نیست همتای تو، به فر و به مردی و بالای تو. کنون پیشتر زانکه آواز تو، برآید وزان بگسلد ساز تو. به خونی نریمان میان را ببند، برو تازیان تا به کوه سپند. حصار ببینی سراندر سحاب، که بر وی نپرید پران عقاب. 4 است فرسنگ بالای او، همه ایدون 4 است پهنای او. پر از سبزه و آب و دینار و زر، بس اندرو مردم و جانور. درختان بسیار و بکشتورز، کسی خود ندیده است از این گونه مرز. ز هر پیشکار و ز هر میوه‌دار، در او آفریده است پروردگار. یکی راه بر وی در ساختند، بسان سپهر برافراختند. نریمان که گویی از دلیران ببرد، به فرمان شاه آفریدون گرد. به سوی حصار اندر آورد پای، در آن راه از او گشت پردخته جای. شب روز بودی برزم اندرون، همه دون گه چاره گاه فسون. بماندند در آن رزم سال فزون، سپه اندرون و سپهده برون. سرانجام سنگ بینداختند، جهان را ز پهلو بپرداختند. سپه بی سپهدار گشتند باز، به نزدیکی شاه گردن فراز. چو آگاهی آمد به سام دلیر، که شیری دلاور شد از رزم سیر. خروشید و بسیار زاری نمود، همه هر زمان ناله برفزود. به یک هفته می بود با سوگ و درد، سری هفته پهلو سپه گیرد کرد. به سوی حصار دیژ اندر کشید، بیابان و بیره سپه گسترید. نشستند در آنجا بس سال و ماه، سوی باره دیژ ندانست راه. ز دروازه دیژ یکی تن برون، نیامد همیدون نرفت اندرون. که حاجت نبودشان به یک پر کاه، اگرچه که ره بسته شد سال و ماه. سرانجام نومید برگشت سام، ز خون پدر نارسیده به کام. تو را ای پسر گاه
آمد کنون که سازی یک چاره پرفسون. روی شاد دل با یک کاروان بدان سان که نشناسدت دیدبان. تنی خود به کوه سپند افکنی بنو بیخ آن بدرگان برکنی. که اکنون نداند کسی نام تو ز رفتن برآید مگر کام تو. بدو گفت رستم که فرمان کنم مر این درد را زود درمان کنم. بدو گفت زال ای پسر هوش دار هر آنچت بگویم ز من گوش دار. برای تن چون تنی ساروان شترخواه از دشت یک کاروان. و پشتی شتر بر نمک دار و بس چنان رو که نشناسدت هیچ کس. که باری نمک هست آنجا عزیز به قیمت از آن به ندارند چیز. چو باشد حصاری گران بر درش بود بی نمکشان خور و پرورش. چو بینند باری نمک ناگهان پذیره دوندد کهان و مهان.